بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند پاک و مهربان، با عرض سلام و احترام خدمت همه شاگردای عزیز و نازنین، آرزو میکنم که در لباس صحت و عافیت کامل باشین. خوشحال هستم که یک روز دیگر در خدمت شما عزیزا قرار دارم. آرزو میکنم که درس‌های گذشته را مرور کرده باشین و همچنان کتابچه یادداشت یا کتابچه‌ای که به خاطر نوت گرفتن از موضوعاتی که به شما اینجا ما یادآور میشیم مرور کرده باشین و استفاده کنین. شاگردای عزیز و نازنین، قبل از اینکه بریم به درس جدید، یک بار به درس گذشته میپردازیم و بر شما عزیزا یک مرور مختصر از درس گذشته میکنیم. شما میفهمین دوستای عزیز که ما در درس گذشته با الکان‌ها و میتان یک مقدار آشنایی پیدا کردیم و گفتیم که الکان‌ها مرکباتی هستند که مشبوع هستند، از جمله الیفاتیک‌ها بودند، حتماً یادتان است، و فرمولشان هم خواندیم که CnH2n دو هم اضافه یا جمع دو فرمولش بود دوستای عزیز، و فهمیدیم که تمام روابط در الکان‌ها یگانه است و همچنان هر کاربن توسط 4 هیدروژن میتونه که مشبوع شود و اگر زنجیری باشد تمام روابطش دوستای عزیز یگانه میباشد. دوستای عزیز نازنین، فقط بر شما میخواهیم که بر ارتباط این موضوع 3 نکته مهمه که ضروری است هم در کنار گپای دیگه بر شما یادآور شوم. باز دوستای عزیز میریم به دنبال درس از ما که دوستای عزیز درس امروز ما در مورد الکایل و نامگذاری الکان هاست. که گروپ الکایل دوستای نازنین آشنا میشیم. هدف ما چی است؟ شناخت الکایل است. الکایل چیه میگن؟ چی استفاده میشه و چرا ما به الکایل ضرورت داریم؟ بس خود کردیم و چطور ما یک مرکب نامگذاری کنیم دوستای عزیز؟ چطور ما میتونیم یک مرکب نامگذاری کنیم؟ پس میکنیم. خب دوستای عزیز، پیش از اینکه بپردازیم به موضوعی که گروپ الکایل است، به شما میخوایم 3 نکته مهم یادآور شوم که باز دوستای نازنین بر ما شما مهم است. خب دوستای عزیز، اگر ما یک گروپ جور بکنم در اینجا CH3 رابطه CH2 رابطه CH2 رابطه CH2 رابطه CH3، حتما شما یادتان است که ما شما این مرکبه میشناسیم. 1, 2, 3, 4, 5 دوستای عزیز 5 تا کاربن داره. اگر یاد شما عزیزا باشه، ما 5 گفته بودیم چی میگیم؟ 5 گفته بودیم دوستای عزیز، ما 5 پنتا میگیم. اینال دوستای عزیز، اگر بخوایم که نام از این مرکب بگیریم، نام شخای میمونیم دوستای نازنین پنتان. پنتان دوستای عزیز نازنین، گپ را که من میخوایم یاد آور شوم، شما اگر دقت کرده باشین این زنجیر مستقیم است. دوستای عزیز شما اگر دقت کنین این زنجیر یک زنجیر مستقیم است، یعنی هیچ کدام شاخه در دو طرف خود نداره. بنابراین دوستای عزیز ما برازی میگیم نارمل، نارمل پنتان، یعنی یک زنجیری که نارمل هستن، یک زنجیری که مستقیم است دوستای عزیز. اگر دوستای عزیز ما دهی یک تا شعبه یا یک شاخه جدا بکنیم، شما دقت کنین یک دو نظیر دوستای نظریم به اتا شکل نوشته میکنم. خب مثلا CH2 دوستای عزیز CH2 رابطه CH3. خب دوستای عزیز، من اینجا بر شما یک مرکب دیگه یا هم دوستای نظریم نگه حساب کنین 1, 2, 3, 4, 5 یا هم پنتان از دوستای عزیز. خیلی ما چی میگیم دوستای عزیز؟ فکرتان باشه ما ای را پسوند دیگه میتیم. چه قسم پسوند میتیم دوستای عزیز؟ چون که یک شعبه داره در این قسمت، شما دقت کنین این مستقیم نیست، این مستقیم دوستای عزیز نیست، شما دقت کنین یک شاخه هم اینجا همراه خود داره. اگر دوستای عزیز یک تا شاخه داشته باشه، ما برش چی استفاده میکنیم؟ کلمه یا پسوند دوستای نازنین ایزور استفاده میکنیم. ایزو پنتان ایزو پنتان، یعنی پنتانه که یک ایزوس، یعنی چی است؟ منشعب از دوستای نازنین، به نام منشعب. اینی دوستای نازنین زنجیر مستقیم بود، این دوستای نازنین زنجیر منشعب است، زنجیر منشعب. خب دوستای عزیز، اگر یک شعبه داشته باشد و اگر دوستای عزیز نازنین امی زنجیر ما شما به این شکل دقت بکنید دوستای عزیز، اگر امی زنجیر دوستای عزیز چند شعبه داشته باشه؟ 2 شعبه داشته باشه. خب دقت کنید دوستای عزیز، 1, 2, 3, 4, 5 اگر دوستای عزیز 2 شعبه داشته باشه، سعی کنین شعبه بالا و شعبه پایان، دقت کنید دوستان عزیز، دو تا
شعبه داره اینجا. ما از کلمه چی استفاده میکنیم دوستا عزیز؟ از کلمه نیو دوستای نازنین. از کلمه چی استفاده میکنیم؟ نیو پنتان. اینا شاگرد نازنین، فقط بر شما اجازه خواستم که امی سه تا نکته را یادآور شم. نکته اولی بود که زنجیر مستقیم باشه. ما کدام پیشوند استفاده میکنیم؟ نرمال. ان میتم ان یعنی کلمه نرمال. منشعب بود دوستان نازنین اگر یک تا شعبه داشت، یعنی یک شاخه یک داشت، ایزو استفاده میکنیم. اما اگر دو شاخه داشت دوستان عزیز، باز چی استفاده میکنیم؟ نیو استفاده میکنیم. نیو یعنی چی دوستان نازنین؟ یعنی دو شاخه داره. خوب است که شما عزیزا همراهش فهمیده باشین. خب دوستان عزیز، ایره آشنا شدیم و فهمیدیم که ما شما به می شکل مرکبات می داشته باشیم که در نامگذاری معمولی بار ما مهم است. اما دوستان عزیز یادتان باشه که فقط در نامگذاری معمولی است. میایم دوستان نازنین گروپ الکایل. گروپ الکایل چیست؟ دوستان عزیز، هرگاه که از گروپ الکان ها یا از فامیل الکان ها یک دانه هایدروجنش کم شود، یک هایدروجن کم شود، به نام الکایل یاد میشه. هرگاه از الکان ها یک هایدروجن کم شود، به نام چی یاد میشه دوستای عزیز؟ الکایل یاد میشه. خب خوب دقت کنید دوستای عزیز، به خاطر که شما عزیزا بهتر و خوبتر بفهمین، من اینو به اجازه شما پاک بکنم. شما دوستای عزیز دقت کنین، شما دقت کنین دوستای عزیز، اگر من بر شما اینجا نوشته بکنم که شما میفهمید دوستان نازنین، ما یکی داریم الکان. اگر یادتان باشه دوستان نازنین، الکان اتو نوشته میکنن الکان. خب دوستان عزیز، پسوندش چی است؟ اگر دقت کرده باشین، پسوندش ANE است. دوستان عزیز، فرمولش چی بود؟ CnH2n، دو تا هایدروژن هم اضافه، صحیح است؟ CnH2n جمع دو. دوستان عزیز، اگر ما میگیم این تبدیل شده به چی؟ به الکایل. وقتی که دوستان نازنین به الکایل تبدیل میشه، الکایل اتو نوشته میکنیم، سعی کنین الکایل. دوستان عزیز، الکایل ببینین به جای ANE چی داره؟ YL داره، پسوند YL. خب دوستان نازنین چی میکنیم خیلی جب؟ ما در حقیقت این دو تا هیدروژن داشت، یک تاشه که کم کنیم از اینو چی میشه؟ CnH2n جمع یک. اینجا خود یک تاشه کم کردم دیگه، چند میشه؟ یک دیگه میموند باقی، CnH2n جمع یک. خوب دقت کنین دوستان نازنین، مثال برای شما میتم. خوب دقت کنین، اگر ما داشته باشیم CH4، هر وقت که دوستان نازنین یک دانه هیدروژن کم کردین، یک دانه هیدروژن کم کردین، سعی کنین چهار تا داشت، یکش کم کردم، حیات من ام یک کربن چند تا رابطه داشت؟ چهار تا، سه تاش مصرف شده، خیلی چکش مونده، یک رابطش آزاد مونده. خیلی دوستان نازنین، یک گروپ است که یک رابطه آزاد داره. اینی دوستان نازنین نامش بود میتان، پسوند ANE داشت. اما این رو ببینید دوستان از این میتان نیست، این میتایل است. میتایل چرا؟ یک تا هایدروژنش نسبت به میتان کمتر است. اگر دوستان از این یک مثال دیگه هم بر شما نشته کنم، C2H6، در نتیجه دوستان از این اگر یک تا هایدروژن از این کم کنم، دو گاشه کار نمیگیریم دوستان از این، یک دانه هایدروژن فقط کم میکنیم. استاد اگر از یک دانه بیشتر کم باشه بازم گروپ الکایل است؟ نه خیر دوستان نازنین، گروپ الکایل گفته نمیشه، چون در فرمول دیدیم که یک دانه هایدروژن کم باشه. خب شاگردان نازنین، C2H6 در حقیقت دوستان نازنین چی است؟ ایتان است. ایتان دوستان نازنین، حالا که اگر ما یک تا از این هایدروژن کم کردیم، خیر در حقیقت چی میشه دوستان نازنین؟ ایتایل میشه. ایتایل. خب دوستان نازنین، فقط میخوایم در فرمولش هم بر شما اجازه یادآور شوم که استاد خود میگه یک تا کم کنیم، اما اینجا جمع یک چطور نشته است؟ شما سعی کنید دوستان نازنین پوریش اینقدر بوده، دو ان جمع دو. اگر دوستان نازنین، اگر شما اینجا دقت کنین، از دو ان جمع دو ما یک دانه کم کنم، در حقیقت میمونه دوستان نازنین دو ان جمع یک، صحیح شد؟ از او خاطر دوستان نازنین اینجا جمع یک نشته است، در حقیقت ما یک دانه کم کردیم دیگه، از او خاطر فرمولش نشته کردیم. اگر بازم میخواین که شما ثبوت بفهمین، اینجا یک چند تا کربن داریم؟ یک تا کربن. خیلی به جای یک بنین، نه یک، دو یک دو، دو جمع یک سه. دیگه سعی کنین دوستان نازنین، دو میمونم، دو دو چهار، چهار یک پنج، صحیح شد دوستان عزیز؟ پس فهمیدیم که این فرمول الکان ها میشه که شما بفهمین، و یا فرموله الکایل ها. خب دوستان عزیز،
پس با گروپ الکل ها آشنا شدیم. دوستای نازنین، به خاطر که شما خوبتر و بهتر موضوع را درک کنین، میریم در یک مدل کیمیایی ما شما دوستای عزیز نازنین موضوع را میبینیم که چگونه یک گروپ الکان به یک الکان به الکایل تبدیل میشه. خب شاگردای نازنین، ما بر شما عزیزا یک مدل که در کتاب شما عزیزا است اینجا بر شما عزیزا آماده ساختیم. شما اینی عنصر را که در وسط مشاهده میکنین دوستای عزیز نازنین کربن است. کربن دوستای نازنین چند تا رابطه هر سیخه که شما اینجا میبینین دیگه این مدل از دوستای نازنین به این رقم یک شکل که ما شما بتونیم در یک جسم نشان بدیم به نام مدل کیمیاییات میشه. دوستای عزیز نازنین هر یک فرمول ما بتونیم توسط جسمای نشان بدیم میشه مدل کیمیایی بنامیم. دوستای عزیز نازنین هر سیخ در حقیقت دوستای نازنین یک رابطه کربن نشان میده. در اینجا دقت کنین دوستای عزیز نازنین که ما شما میفهمیم که یک کربن، اگر به شما ساده تر بگیم که خوب بفهمین، هر کربن 3 تا 4 تا سیخ میتونه که بر خود جاگزین بده، از او بالاتر نمیتونه. و اگر بخویم که یک گپ علمی بر شما ایزا بگویم، هر کربن میتونه 4 رابطه بسازه. 4 رابطه خیلی دوستای نازنین خیلی چند تا سیخ باید اینجا در مدلش باشه؟ 4 تا سیخ باشه. شما سعی کنین 1 تا 2 تا 3 تا و یه هم 4 تا. دوستای از نازنین اینی رنگ های نارنجی را که میبینین شما هایدروجن تصور کنین. در حقیقت اینی سیاهی که رنگ کربن است دوستان نازنین دهش 1 تا هایدروجن، 2 تا هایدروجن، 3 تا هایدروجن و یا 4 تا هایدروجن. حتما فهمیدین دوستان نازنین که این میتان است. میتان دوستان نازنین، خب میتان خواه است، این هم فهمیدیم. هرگاه دوستان نازنین هرگاه از گروپ الکان ها یک دانه هایدروجنش دوستان نازنین ما کم کنیم، این هم یک تا هایدروجن اوسو کردن دوستای عزیز، یک تا هایدروجن کم کنیم، رابطهش مانده ایجا دوستای نازنین، رابطه آزاد، این دوستای نازنین اینی به نام میتایل یاد میشه. بیشتر میتان بود حالا میتایل یاد میشه. چرا؟ چون یک تا رابطه آزاد میشه. یک نقل بسیار خوبشان بر شما میتونم اینال یا چه خوبی دارن؟ یک تا عنصر دیگه میتونه که دوستای نازنین بیاد اینجا چی شوه؟ نصب شوه. بیشتر جای خالی نداشت دوستای نازنین، بیشتر جای خالی نداشت، یک عنصر آل میتونه به اینجا چی کنه؟ خدا نصب بکنه. بنابراین دوستای نازنین الکایل ها دارای یک رابطه آزادم میباشن همیشه، چون یک تا هایدروجن ما چی میکنیم؟ دور میسازیم. اینی بود دوستای نازنین مدل که بر شما نشان دادم که شما بهتر خوبتر یاد بگیرین. اگه طرف کتابم ببینین حتما مدلش مشاهده کرده میتونین. خب دوستای نازنین موضوع دیگه که امروز میخوایم آغاز بکنیم نامگذاری الکان ها به روش آیوپک است. دوستای نازنین بر ما شما سوال داده میشه که شما نامگذاری کنین به روش آیوپک. من بر شما عزیزا اینجا نامگذاری ها را هم به روش آیوپک یاد میتونم که شما عزیزا بفهمین و یاد بگیرین. دوستای نازنین بر روش آیوپک یاد ما باشه که ما شما باید در نظر داشته باشیم که در حقیقت دوستای نازنین در نامگذاری الکان ها بفهمیم که در طریق آیوپک یک طریقه بین المللی است. دوستای نازنین طریقه است که توسطش تمام مرکبات نامگذاری شده میتونه. خب دوستای نازنین بر طریق آیوپک یاد ما باشه که ما شما از چند روش و چند میتود باید استفاده بکنیم و از پسوند ANE یا پسوند الکان ها استفاده بکنیم. دوستای نازنین این بسیار مهم است دوستای عزیز که چطور ما شما بفهمیم. در طریقه معمولی دوستای نازنین ما میتونیم که نامگذاری کنیم، نامگذاری الکان ها، الکان ها به چند طریقه میشه دوستای نازنین؟ به 2 طریقه. یکی طریقه معمولی است دوستای نازنین و یکی هم طریقه آیوپک یا طریقه بین المللی دوستای عزیز یا طریقه بین المللی. به 2 طریقه دوستای نازنین ما شما میتونیم که نامگذاری بکنیم. در طریقه معمولی دوستای عزیز شما آشنا شدین که در طریقه معمولی ما از کدام پسوند ها استفاده کردیم؟ از پسوند های نارمل که زنجیر مستقیمی بود دوستای عزیز، از پیشوند ایزو استفاده کردیم دوستان نازنین که 1 تا شعبه یا 1 شاخه می داشت و از پیشوند نیو استفاده کردیم دوستان نازنین که 2 شاخه می داشت، 2 شاخه می داشت. این دوستان نازنین ما شما با اینا آشنا شدیم که زنجیر مستقیم می بود نارمل، 1 شعبه می داشت ایزو، 2 شعبه می داشت، به نام نیو یاد کرده بودیم.
بنام دوستان نازنین، ما با شما مثالش پیشتر کار کردیم. پس میایم دوستای عزیز نازنین بالای طریقه آیوپک بس میکنیم. در طریقه آیوپک دوستان نازنین اگر ما شما متوجه باشیم، در طریقه آیوپک طریقه آیوپک ما با شما معرفی میکنم، اگر زنجیر مستقیم باشد، اگر دوستان از این زنجیر مستقیم باشد چی میکنیم دوستان از این؟ اگر زنجیر مستقیم باشد، موضوع دیگه کل در کتاب به شما ذکر شده دوستان از این، اگر زنجیر مستقیم باشد ما شما فقط چی میکنیم؟ از نام زنجیر مکمل میگیریم دوستان از این، امرایش میتونیم که ما شما نرمال هم ذکر کنیم که شما عزیزا حتما فهمیدین. مثلا دوستان از این ما شما از پیشوند نرمال استفاده میکنیم. خب دوستان نازنین، اگر ما شما داشته باشیم به این شکل، یک تا هیدروژن، دو تا هیدروژن، سه تا هیدروژن، اینجا هم یک هیدروژن، دو هیدروژن دوستان نازنین، یک تا، دو تا، سه تا، اینجا هم سه تا هیدروژن. خب دوستان نازنین اگر متوجه شده باشین، در حقیقت دوستان عزیز زنجیر چی است؟ مستقیم است. خیلی ما چی میگیم دوستان نازنین؟ نرمال. دلتون ان میتین دلتون نرمال نشتا میکنین، فرق نمیکنه، اینا میتونین بتین، یعنی در حقیقت نرمال مون میته. چند تاست کربنایش دوستان نازنین؟ سه تاست. سه را چی میگفتیم ما شما؟ سه را دوستان نازنین به نام پروپان یاد میکردیم. پروپان. خیلی در حقیقت دوستان نازنین این چی است؟ نرمال پروپان است. چون زنجیر دوستان نازنین چی است؟ مستقیم است. اگر دوستان نازنین بر ما شما دیگه زنجیر داده شود به شکل که ما به شما مشاره نشتش نمی کنم، چون شما مشاره شا فهمیدین، CH3 رابطه CH2 رابطه CH2 رابطه CH3. خب دوستان نازنین شما چهار گفته بودیم چی؟ بیوتان. دوستان نازنین حال زنجیر مستقیم است، خیلی ما چی میگیم دوستان نازنین؟ نرمال بیوتان. نرمال بیوتان چرا؟ چون زنجیر چی است دوستان نازنین؟ مستقیم است. خیلی شما فهمیدین دوستان نازنین که ما شما میشکل میتونیم نامگذاری کنیم، و اگر داشته باشیم دوستان عزیز که زنجیر رسیده باشه CH2 CH2 و CH3 دوستان نازنین CH3، پس فهمیدیم که 5 تا کاربن داریم، 1 2 3 4 5، و زنجیر ما چی از دوستان نازنین؟ مستقیم است، یعنی هیچ کدام شاخه در طرف های خود نداره. بازم چی میگیم دوستان نازنین؟ نرمال. چند تا بود؟ 5. 5 چی میگفتیم در لاتین؟ پنتا میگفته بودیم. پنتا چون کلش روابط یگانه است، خیلی چی میگیم دوستان نازنین؟ پنتان. پنتان. اینا دوستان نازنین پس فهمیدیم که تمام روابط یگانه باشه، کربن ها را حساب میکنیم، 1 2 3. سه را پروپ گفته بودیم، پروپ. خیلی چی میگیم؟ نرمال پروپان، به خاطر که الکان هاست. 1 2 3 4 چون روابط یگانه است، 4 بیوتان گفته بودیم دوستان نازنین، خیلی چی میگیم؟ نرمال بیوتان. و دوستان نازنین اینجا 1 2 3 4 5، در لاتین ما 5 پنت گفته بودیم، پنتا. بنام چی میگیم دوستان نازنین؟ زنجیر مستقیم است، نرمال پنتان. اینا دوستان نازنین شما فهمیدین که ما شما در شماره اول طریقه آیوپک فهمیدیم که ما شما به چه شکل نامگذاری میکنیم. دوستان عزیز نازنین چون طریقه بین المللی یا آیوپک موضوعات بسیار مهم دیگه هم داره، بنان برای ما شما در این درس همه قدر موضوعات را که ما شما خواندیم کفایت میکنه. انشاءالله در درس بعدی شماره های بعدی آیوپک همراه درس بعدی یک جا خواد خواندیم. ای بود دوستان از این درس امروز ما، فقط یک مرور مختصر میکنم. هرگاه از الکان ها یک هیدروژن کم شده به الکایل تبدیل میشه که یک رابطه آزاد میداشته باشه، فرمولش هم CN H2N جمع یک است. و همچنان دوستان از نازنین شما به خاطر داشته باشین که یک تا رابطه آزاد می داشته باشن، و نامگذاری آیپک یا بین المللی را خواندیم که در شماره اولش گفتیم که هرگاه زنجیر مستقیم باشه و انشاب نداشته باشه به نام نرمال و نام لاتین زنجیره می گیریم، ANE پسوند اضافه می کنیم. دوستان نازنین ای بود درس امروز ما که تقدیم شما اجرا کردیم. کارخانگی شما اجرایی است که درس امروز مرور میکنین و خلاصش در کتابچه‌تون نوشته میکنین، و تمام مراکباتی که دوجا ذکر شده تمامش در کتابچه‌تون دوستان نازنین بیرون نویس میکنین. ای بود درس امروز ما که خدمت شما اجرا تقدیم کردیم. تا که روز بعدی در خدمت شما اجرا قرار میگیریم، شما را به خداوند پاک و متعال امانت میسپاریم. شاد و موفق و سربلند باشید.